الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوله قال الشارح وأركانه 6 ركنهای ایمان 6 تا می باشند ای دعائمه التي يقوم عليها یعنی استونهایی که در بالای آن برقرار می ایستند و یفقد بفقدها یعنی چنان چیزهایی که به سبب نصف شدن اونها ایمان نصف شدنش ممکن است او بفقد واحد منها یا که به نابود شدن یکی از اون رکنها که مراد از اونها چه 6 ارکان و یا عبارت از 6 رکن می باشند و هی و اونها کدام ها می باشند؟ الاول ان تؤمن بالله یکم به الله ایمان آوردن یکم ایمان میاری به الله. فالركن الاول هو الايمان بالله رکن یکم او عبارت از آن است که به الله ایمان آوردن و یشمل انواع التوحید الثلاثه شامل 3 نوع توحید می باشد در بر میگیرد. همین ایمان به الله گفتن در درون این چه 3 نوع توحید داخل میشن و به خریب فهمیدیم که با که مرزا بوده یک دعایی های سراج الدین اینا بعد تاجیکستان یک برآمده روسیان یا جنده مولای تاجیکستان نمیگم سلفی هایی بعد گفتن که الحمدلله فهمیدگی ما یک بار اسناد نداره دیگه محمد یمن رفته آمدن خبری نو آوردن ایمان توحید 4 تقسیم میشده گفته با شیخ ما هم گفتن بیکاره میگم که ایمان نه با چی توحید 4 خیل میشده توحید ربوبیت و الوهیت و اسماء و صفات و 4مش علاوه کردن که توحید حاکمیت گپ خطا است. توحید حاکمیت از اون نقطه نظری که مثلا گیریم حکم الله در توحید ربوبیت داخل میشه. حکم الله باشد که توحید اول برای خاطر حاکمیت فهمیدن نظر انسان درک کرده اول باید توحید ربوبیت داره. توحید ربوبیت هر کارهایی که الله کرده است هر کارهایی که از جانب الله است آفریدن و فرزند دادن و دیگه هم مثال گیریم باران و دیگه دنیا رو آفریدن کارهای بندان نیستن خلاصه اینا توحید ربوبیت داخل میشن. توحید الوهیت هر کارهایی که از ما طلب کرده است که ما باید انجام بدیم نماز روزه حج زکات. توحید خیلی اسماء و صفاتش معلومه. توحید حاکمیتش خیلی با توحید نوعش میگیم نوعش میگیم آخه اگر اون نقطه نظر گیریم که یعنی همچون قانون‌های الهی گیره میگن از جانب الله باشه این قانون‌ها حکمرانه این توحید ربوبیت هم داخل میشه. خیلی است اگر از جهتی انجام دادن ما باشد که ما باید این قانون‌ها را قدر استطاعت قدر مستطاع چیکار کنیم انجام دهیم همچون عبادت میشه که مثلا گیریم دوزده و سیزده بردن و بعد دست بردن این بود به یک معنای دیگه در توحید تحت توحید الوهیت داخل میشه. و یک معنای در توحید ربوبیت داخل میشه یک معنای دیگه در توحید الوهیت داخل میشه. این یگون توحید یگون نوعی نمش نیست. بله الإيمان بأن الله سبحانه واحد أحد فرد صمد لا شريك له في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته. مقشايخه بزرگ مقشايخه طيب یعنی ایمان آوردن است با آنکه الله یکتاست یگانه است فرد تنهاست اینا همش یعنی کلمه های سینونیم صمد است بی‌نیاز است یا که خیلی تفسیر صمد بسیار است یعنی همه به او حاجتمند است همه محتاج او هست و او محتاج کسی نیست. یک معنای دیگه گفتن که آن ذاتی که شکم ندارد درون ندارد اما خیلی از صحابه ها مثل روایت هم دیگه همش حق است. لا شریک له شریک ندارد در ربوبیتش
و در الوهیتش الوها که میشن از اون توش که زیادی میشن اینا عطفی زیاد شده الله یعنی که شریک نداره در ربوبیتش و در الوهیتش و در نام و صفتهایش و نه در دوی مگر و نه الهو کنه میگه و جمله ختم میشه. بله درس نحو میگذاریم ان شاء الله. الثاني الإيمان بالملائكة دوم إيمان بفرشتگان اختصارا ذکر کرده است که باب ایمان با الله با تمام به هر سه نوع توحیدش در این باب برای خاطر این باب پر فهمیدن و باید که عقیده واسطه خوانیم. خیلی بعضی برادر خونسوی ان شاء الله خصوصا الحمدلله میگم یا وقت جدا کنیم ما امروز اشتراک کنیم اینو خیلی هیچ نگفتم اونو قبول نکردم خیلی الله میپرسیم دوره ما را مصرف ندارم بله ما بابی کلان است. الثاني الإيمان بالملائكة دوم إيمان بفرشتگان والملائكة جمع ملك ملائك جمع ملك بوده و اصله ملأك از ملأك گرفته بوده اصلش ثم سهل بعد از اون تسهیل کردن سبوک کرده شد ملأك و همزه وزنی نه سبوکش کردن با چی شد؟ ملک شد ملأك بود ملک شد تسهیل. وقيل ملك والملائك يعني ملك هم گفتن نه وقیل اگه یکم برگرده بقیل میگوید یعنی که گفت که اصلی اون ملک است بعد از اون سبوک کرده با قیل است که نه اصلش اون ملک فهمیده مو اصلی اگه پیشش با برگرد ولی اینو قیل است. والملائكة خلق من خلق الله في عالم الغيب فرشته‌ها اینها مخلوقای الله هستند یکی از مخلوقای الله هستند در عالم غیب هستند ما رو به چشم دیدن نمیتوانیم. خلقهم الله لعبادته الله سبحانه و تعالی فرشتگان را برای خاطر عبادت خویش آفرید و لتنفیذ اوامره سبحانه و تعالی فی ملک و برای خاطر انجام و عملی گردانیدن امرهای الله سبحانه و تعالی را در ملکش هر چی که ملک الله است آخه درخت رویدنش و گیاها سبزیدنش و باران باریدنش اینا همشون من شما دیگه فرزنده و در بطن مادرشون و همه اینها آخر الله سبحانه و تعالی همینا رو وظیفه دار کرده وظیفه تو این وظیفه ویش این و هم اصنافون اینها صنف ها میباشن یعنی گروه میباشن نوع میباشن کل صنف له عمل مؤکل به هر یک صنف با خودش کار دارد که به همون کار چی سپارش داده شده گرسه و یقوم به همون کار خودش انجام میدهد و دیگه فرشته اومده میگه که من یاردمتیام تو اکد دادم خیلی نیست. لا يعصون الله ما امرهم الله چی که به ایشان امر کرده باشن عاصی نمیشن و یفعلون ما یؤمرون هر چیزی را که مأمور شده هستند همون چیز را انجام میدهند و میکنند. فمنهم من هو موکل بالوحی از اونها با فرشته است که او موکل به وحی میباشه یعنی وظیفه و سفارشی که بالای او داده کاری او وحی است و هو جبرئیل علیه السلام و جبرئیل علیه السلام بوده است و هو اشرف الملائکه از درون فرشتگان از همه مشرفترین نیرومندترین آبروترین فرشتگان او جبرئیل میباشد و هو الروح الامین شدید القوا میگویند و روح امینش میگفتند یه روح اصلا قوتا میگویند امین گفته امانت نگهدار یگون حرف و یگون نفس خیانت کردگی نیست این ذات. شدید القوا شدید گفته با قوت سخت میگویند قوا جمع قوت میگویند با قوت گفته قوتش سخت. و منهم من هو موکل بحمل العرش از اونها با کسانی هستند که کسی است که وظیفه او چیه و برداشتن عرش کاری او عرش میبردارد. الذين يحملون العرش ومن حوله یعنی اون فرشتگانی که عرش را میبردارند و اون فرشتگانی که با در اطراف عرش هستند با این آیت اختصارا آوردگی هستند و اینه که خیلی نفهمید که مثلا عرش میبرداره و در گرد عرش بدگی چی کسارم بیا شما را برداره میگفتن خیلی نفهمید
یعنی در گرد در نزد عرش الله رو میبردار. فرشته ها در کجا هستند؟ اونایی که ذکر میکنند و پروردگار رو با پاکی یاد میکنند، عرش پروردگار رو میبردارند. و با فرشته ها در کجا هستند؟ با در گرد اطراف عرش بودگی فرشته ها هستند که به ذکر و مناجات و دعا و تضرع مشغول هستند. آیه نمیشه با مثلا میگم که اون معنا نیست که عرش میبردارن و کسانی را که با در گرد اطراف عرش هستند میبردارن، نبیده مثلا عطف اونجا نمیرن. قال تعالی والملك على ارجائها، ملک اینجا به معنای ملائکه مستثنا، فرشته ها در گرد اطراف او هستند، این جوانبها و اطراف. و يحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية، و عرش پروردگارت میبردارن بر زبرشان در اون روز 8 فرشته. العرش هو اعظم المخلوقات، عرش از همه بزرگترین مخلوقات است. آسمان و زمین هیچ چیز نمیشه. وقتی که از همه بزرگترین مخلوقات که این عرش باشد، اون 8 فرشته را جسد و تن توششون چخل باشد. سبحان الله. ولا يعلم عظمه الا الله سبحانه وتعالى، بزرگی او را مساحه او را نمیداند کسی جز الله سبحانه و تعالی. يحمله الملائكه، و همه فرشته ها میبردارند. و هذا دلیل على عظم الملائكه، اینم با دلالت کرده به بزرگی همون فرشتگان و عظم قواهم و خلقهم، و بزرگ بودن قوتشون و آفرینشون. یعنی باید الله تعالی همین خیلی یک جسدی بزرگ که آفریده است. قال تعالى الحمد لله فاطر السماوات والارض جاعل الملائكه رسلا، شکر آن ذات را که آن الله را که آفرنده آسمان ها و زمین است، قرار دهنده یا که آفرنده فرشتگان است که اونها را همچون رسول آفرید، دارای اجنحه قنات داشتند، پر بال داشتند، مثنى و ثلاث و رباع، سه تاگی و دو تاگی و سه تاگی و چهار تاگی. یزید فی الخلق ما یشاء، در خلق زیاده میدهد کسی که خواهد. کدوم مخلوق خواهد گرد؟ تو این جای تعجب هست چه خیلی میگه دو قنات یا که سه قنات در آفرینش مثال گیریم کسی را خواهد گرد زیاد میدهد. فمنهم من له 600 جناح كجبريل عليه الصلاة والسلام، و از اونها فرشته می باشد که حال اون دو سه چهار تا مثال اون طرف سه دو مثال 600 قنات داشته جبريل عليه السلام. چند تا؟ 600 جبريل عليه الصلاة والسلام. فلا يعلم عدم خلقتهم الا الله سبحانه وتعالى، بزرگی آفرینش و یارا جز الله کسی نمیدانند. بل عباد مکرمون، برعکس ایشان بندگانی گرامی هستند، در احترام هستند. لا يسبقونه بالقول، از الله یگان سخن پیشگویی نمیکنند. و هم بامره یعملون، ایشان به فرمان او پروردگارشون چی عمل میکنند. و منهم الموکل بالقطر و النبات و هو میکائیل، و از اونها با فرشته است که وظیفه او بچی به قطره ها و به گیاه ها و دستکار او قطره و باران و قطعه های زمین اند، مثال گیریم گیاه و میکائیل علیه السلام بوده است. و منهم من هو موکل بالنفخ فی الصور، و از اونها فرشته بوده است که موکل به دمیدن در صور، و هو اسرافیل، و اسرافیل است علیه السلام. ينفخ في الصور فيهلك كل شيء، در همون صور میدمد کرنه و مخیات با مانندی شاخی گاو است که شاخ بس میمیرد تمام چیز. قال تعالی، الله تعالی فرمود و نفخ فی الصور فصعق من فی السماوات و من فی الارض، و دمیده میشود در صور، بس از هوش میرود، یعنی که نابود میشود، هلاک میشود تمام کسانی که در آسمان ها و تمام کسانی که در زمینند، الا من شاء الله، مگر کسی که الله هلاک شدنشه یا که هلاک نشدنشه خواهد. ثم نفخ فيه مرة ثانية، با بار دوم در او یعنی در صور دمیده میشود. فتطیر الارواح فی اجسادها، از اونجا او خر یعنی که میدمن تمام روح ها برآمده پرواز کرده در جسدهای خودشون، در جسدهای بیگانه داخل میشون. ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قیام ينظرون، بار دیگر دمیده میشود در همون صور، بس میبینی که مردم الکی خسته منتظر نگهبانند.
تطیر الارواح من القرن، از همون قرن، از همون شاخ روح ها پرواز میکنند. و هو سور، مراد از شاخ یعنی همون سور گفته است، الى اجسادها، به جسدهای خودشون. و تدخل فیها، در جسدها داخل میشوند. فیحیون، زنده میشوند. باذن الله، بفرمان باذن الله تعالی. ثم یسیرون الى المحشر، بس همه بر اومده سر میکنند، رفتن میگیرند به طرف حشرگاه، محشرگاه. و منهم من هو موکل بقبض الارواح عند نهایت آجالها. با از فرشتگان کسی می باشد که او موکل به قبضه جونها می باشد، جانگیر، ملک الموت، در وقتی پایان رسیدن مهلتی همون اجل ها، وقتی که مهلت روح تمام شد اومده میگیرد. و هم ملک الموت و ملک الموت. و بعضی میگن عزرائیلش میگن، این نام در شریعت ما آمدگی نیست، عزرائیل آمدگی نیست نه در آیات نه در حدیث. قال تعالی، الله تعالی گفت فقط هم قصص الانبیاء و بعد در الواعظین و رد الواعظین، کتابای فارسی که از کجا اومدن در اومده همونا ممکن باشد. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم ثم الی ربکم ترجعون. بگو شما را میراند ملک الموت، همون ملک الموتی که وکل بکم، وکیل به شما است، یعنی و خدمتی وی در شما همینه و شما را یگون کار زیادی نمیکنه غیر از اومدن جون امانتش گرفته میرن. ثم الی ربکم ترجعون، سپس شما به سوی پروردگارتان بازگردانیده خواهید شد. و معه اعوان من الملائکه، با همراهی او با یاردمچی‌ها دارد از فرشتگان. توفت رسولنا، او را میراند رسولهای ما. و هم لا یفرطون، اونها در میرانیدن همون بنده ما از حد گذری نمیکنند. یعنی اعوان ملک الموت و یا یاردمچی‌های ملک الموت میباشند. و منهم من هو موکل بالاجنه فی الارحام، با از اونها فرشته بود است که موکل به کودکای بطن مادر میباشند، کودکایی که در بطن مادرند و یا اجنه میگویند. اجنه از کلمه جن گرفته، جن هر چیزی پوشیده میگویند. خیلی که جنها هم هر چیزی که از کلمه از ریشه جن گرفته شده باشد، جنان، جنان قلبم آخر نمیدونم در چشم نمینوه، برای من جنانش فرم کردن. جنت هم همه خیل برای خاطر آن جنت که جنت نمیدن، برای خاطر تا اون درجه درخت و میوه ها هسته که مثال گیریم ابولا نگاه کنیم تر از سایش نمیبینیم. اگر آفتاب باشد که آفتاب نور شعاعش گذشتن نمیتونه برای ما پوشیدن. با چی هست؟ جن ها هم همه خیل، همه کودکی بطن مادرم که نماید او را جنینش نامدن، مفردش جنین نشد، جمعش اجن نشد. بله بله. قال رسول الله صلی الله علیه و علی آله و سلم، جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما نطفه. و درسته احد شما را گرد آورده می شود آفرینش او را در بطن مادرش و مدتی 40 روز همچون نطفه، 40 روز نطفه در بطن مادرش می شود. ثم یکون علقه، بعد 40 روز چی می شود؟ مثل ذالک که گفتم مانند همون مقدار، و همون مقدار و علقه می شود. بله، خونی لط بسته، خیلی خونی لط بسته می شود، به خون مبدل می شود. ثم یکون مضغه مثل ذالک، و چی می شود؟ مانند همون دوستی، یعنی با 40 روز پس مضغه می شود، گوشتپاره می شود. گوشتپاره می شود یعنی که در صورت و دعوی می دارد. ثم یرسل الیه الملائک، بعد از آن به سر او ملک فرستانیده می شود. همون ملکی را که موکلون بالاجنه فی الارحام بود، همون گفته شده است. اخرجه البخاری و مسلم من حدیث عبدالله بن مسعود. عبدالله بن مسعود ابن غافل میشه. مسعود نام پدرش غافل است، غافل باباش حبیب است. غافل ابن حبیب الهذلی ابو عبدالرحمن کنیش میباشه. کنیه ابن عبدالله بن مسعود ابو عبدالرحمن میباشه. صحابه سال 32 33 وفات کرده در مدینه. بله. و منهم الموکلون بحفظ اعمال بنی آدم، با از اونها کسانی می باشند که موکل به محافظت کردن اعمال بنی آدم، یعنی ثبت کردن و حفظ کردن عملهایی که بنی آدم انجام میدهند،
همون ابو سر کاردار است. و ان علیکم لحافظین، به درستی بالای شما نگهبان ها هستند، فرشته‌هایی هستند که حفظ میکنند، کرامن و یا کرامی هستند، کاتبین وظیفه‌شون نویسنده، سکرتر هستند، می‌نویسند، قید کردن می‌کنند. یلازمونکم باللیل و النهار، شب و روز ملازم شما هستند، یعنی همراه شما میباشند، شما را لازم گیرنده هستند، از شما یگان ذره دور نمیشن. همون وقت دور میشن وقتی که مرده و تمام جدا میشن. قال صلی الله علیه و علی آله و سلم، جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، یعنی که نوبت به نوبت به نزد شما می آیند، فرشتگان شب و فرشتگان روز. و یجتمعون فی صلاة الفجر، در نماز بامداد همه جمع می شوند، و فی صلاة العصر، و در نماز عصر. و یشهدون للمصلین عند الله سبحانه و تعالی، شهادت می دادند در نزد الله به فایده مصلین. ما در مسجد بودیم، فلانیا بودن، فلانیا نبودن، فلانیا خواب موندن، فلانیا خواب بودن در درس. ولهذا قال تعالی، الله تعالی فرمود و قرآن الفجر، و قرائت بامداد، یعنی که اون معنا میدهد که و قرآن الفجر، یعنی که قرآن در نماز بامداد بسیارتر قرائت کنید. برای این از این دلیل میگن که قرآن بسیارتر تلاوت میکنه جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم. ان قرآن الفجر کان مشهودا، قرائتی که در نماز فجر، در نماز بامداد ادا کرده میشود و خوانده میشود، و مشهود است، یعنی که در گوش کردن او در این مجلس کسانی اشتراک کرده هستند، شاهد هستند. ای یحضره الملائکه، حضور دارند فرشتگان، ملائکه اللیل و ملائکه النهار، فرشتگان شب و فرشتگان روز. و منهم من هو موکل بحفظ بنی آدم من المکاره، سبحان الله، همه منو برای خدمت آدم، و یحفظونه من الآفات، از اونها کسی بود است که وی موکل به حفظ بنی آدم از تمام ناخوشی ها. همه اکثر در راست شما فرمودن باید افاق سر شما زنن، و الله تعالی فرشته میفرستن دیگه اون کاری کن که سنگ بیراست. و جن ها میبرن میخواد که رو پرو میبیر، میخوام یک شب تو زنن میدارن، نمیدارن، فرشته ها دیده میترسن بیرن میشن. انا من الافات، آفتا نگهش میگن. یک کس دفعه کل کوره در پرش میشنه نمیشه، دکترم میگذرد الله تعالی هم فرموده نگذرد، کاری کنه نگذرد. با کدومش خواهد این کاری کنه نگذرد، همه از دست الله. و من الهوامی، از حشرات ها، با فرشته هستن که حشرات ها همه خیلی فرشته هستن که کجرو با بالاتون میگذرد نمیگذرد. وقتی که گذشت رو نگذید دونید که الله تعالی هم فرشته رو تکی کاری کنه بعدم نگذرد. من السباع، از درنده ها. شیر به همه قوای وقتی که آدم میبینه نگریزه. یک مرتبه که وقتی آدم میبینه و درنده کلون میبینه میگریزه. فیل به همه جسدی کلونش یا با هم حمله میکنه با میگریزه، یا با هم طرف آدم نگاه میکنه اون یک میترسونه تو با میگریزه. همین خب این کافر باشه و کسی باشه الله تعالی فرشته داده. و من الافاعی، افعی مار کشته کبرا، و الحیات و دیگر مارهای خزنده. مادام له بقیت حیات، مادام که او حیاتی و باقی است، الله تعالی ترجمه میگوید که فرشته میگوید که اون گاجب باید نگذره و یا فعال حیات داره، باید زندگی کنه. مادام که حیات باقی است، باید یگون فیل و یگون درنده و یگون حشره رو باید نابود نکنه، چون که باید حیاتش حیات. بابا خودش گیروی میگیره در همه هم کلام سیاه الله و خبردار است فرشته ها میگه سبحان الله. فإن له ملائکه، جور مجرور خبری پیش آمد، ملائکه اسمی این هست. البته او انسان ملائکه دارد، یحفظون و نگه می‌دارند من الاخطار، از تمام خطری ها. ینام بین السباع و بین الحیات فی البر، در صحراها در بین مار و کژدم و درنده ها خواب میره
من الذي يدفع عنه الحيات والسباع، کیای ورا نگاه می‌دارد از مار و کژدم و درنده ها همخیره و من الحوام از حشرات و کرم و کنن. معه ملائکة سخرهم الله سبحانه و تعالی، و همراهی او فرشتگانی هستند که وایها را الله تعالی چیکار کرده است؟ مسخر کرده و رام کرده، مطیع او کرده، در زیر در خدمت او قرار داده است. قال تعالی فیهم، در حق اونها الله سبحانه و تعالی فرمود له معقبات من بین یدیه، له معقبات ای ملائکة یتعاقبون فیکم، و انسان فرشته ها دارد که یتعاقبون، معقبات و گفتن پیهم در خدمت شما، من بین یدیه از پیش او، و من خلفه از پس او، یحفظونه من امر الله، و این نگه می دارند، من این به معنی با هست، به امر الله، به فرمان الله او را نگه می دارند. فهمیده؟ وقتی الله گو که سرش تیه با سرش بید. من المكاره والأخطار إلى أن يحين الأجل، أي بأمر الله، بأمر الله. هؤلاء يحفظون بني آدم من المكاره والأخطار إلى أن يحين الأجل، إنهم بفرمان الله بني آدم را از تمام ناخوشی و خطرها تا وقت فرا رسیدن، تا تمام شدن اجلش و را چکمونه نگه می‌دارند. فإذا حان الأجل، وقتی که مهلت مردنش که فرا رسد، تخلو عنه، از او خلوت میشن، خالی میشن، خلاص میشن. فوقع ما قدر الله له من الموت، بعد سرشان می افتاد اون تقدیری که الله تعالی بالای اون نویسه باشد، من بیان که خم مردن باشد و اول اصابت یا اون سنگ در فرق سرش فرمودن باشد، التي تفضي الى الموت، او را به مردن برده میرساند. بس چیکار کردن؟ میگویم سنگ زده شد، ماشین زده شد، ابوزه بالای افت اسپند افتید. ومنهم ملائكة موكلون بتنفيذ الأوامر في أقطار السماوات والأرض لا يعلمهم إلا الله سبحانه وتعالى. از فرشتگان با فرشتگانی میباشند موکل به انجام یا که به اجرا کردن امرها در تمام قطعه های آسمان ها و زمین، و یا جز الله کسی نمیداند. منهم ملائكة يطلبون مجالس الذكر ويحضرونها، از فرشتگان با فرشتهایی میباشند که و یا کارشون جستجوی مجلس های ذکر و مجلس های علم حاضر میشن. انشاءالله این خونم مایدیکشی گرمش نگه نکنه و پر فرشته كما قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، خليك جناب محمد صلى الله عليه وسلم فرمودن ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، کدام قومی که در خانه از خانه های الله جمع شوند، یتلون کتاب الله، کتاب الله را بین یکدیگر تلاوت بکنند، و یتدارسونه بینهم، در بین یکدیگر درسگیری و درسی کنند، الا نزلت علیهم السکینه، مگر بالایشان نازل می شود سکینت نازل می شود، آرامی، آسودگی. بعضی گپ بسیار در باره تحت سکینت، یعنی که معلوم علما کتابا نویسن. سکینت یک مخلوقی هست که مثال یک کس میگوید قرآن خواندم، قرآن میخوانم، که اسبم خیز میزند و بس میکنم و بحث میکنم، با قرآن میخونم با خیز میزند، قریب کنده کرد، خطا کرد و بس کردم، گفتم یا رسول الله من قرآن میخونم اسبم ناراحت میشم، و مثلا کمتر دیگه میخواندی همونه که اصلی ترم میدیدی، گفتم چیز دیدم سکینت بود. بعضی روایت اصلا صحیح بودنی ها الله خودش دانه است، بعد همه آمده گوه که با من در روی انسان است، با من در روی انسان است. و غشیهم الرحمه، همه خیلی آدم های درس خون و درسی و درسگیره رحمت فرا میگیرد، میپوشند. و حفتهم الملائکه، و اینها را حلقه میزنن فرشته ها. حفظ اصلا کلمه است که همون با قنات پوشیدنی هست، قنات میپوشن که آفت و یکون بلون یکی آوازا گذاشتن میگن اینا ضرر نداره، آوازا انشاءالله اینا دلالت میکنن که اینا دم مثلا. نعم. أخرجه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
ملائکة سیاحون فی الارض، یعنی اینها فرشته های بودن که اینها در روی زمین اکسکورسیا سیاحت میکردن، سیر و گشت میکردن. یطلبون حلق الذکر، حلقه های ذکر، و یشهدونها، حلقه ذکر که یافتن اشتراک میکنن در اونجا. ولا يعلم الملائكة واصنافهم واوصافهم الا الله، فرشته ها را، صنف های اونها را، وصف های و اونها را جز الله کسی نمیداند. لكن ما جاء في النصوص القرآنية والأحاديث النبوية الصحيحة أثبتناه واعتقدناه، ولی هرچی در متنهای قرآنی و یا که دلیلهای قرآنی و حدیثهای نبوی صحیح هستند آمدگی باشد، ما او را چیکار میکنیم؟ اثبات میکنیم، ثابت میگردانیم و اعتقادش میکنیم. و ما لم یذکر لنا نمسک عنه، هر چیزی که در برای ما از قرآن و حدیث خبر دادگی نباشد درباره ویها ما خودداری میکنیم، نمسک عنه. درباره ویها حرف نمیگیم، افراد مدروه فرشته هست، این خیله 50 دور 50 دستش ولا نبحث فيه، بحث هم نمیکنیم در این موضوع. چخیل باشده یعنی من تعجب مثلا ناخناش چخیل باشده گفته نه، لأن هذا من علم الغيب، چونکی از علم غیب است، الذي لا ندخل فيه الا بدلیل، ما حق نداریم در علم غیب دخالت کنیم یا داخل شویم مگر تا دلیل باشه، با خود علم غیب باشه امر دلیل گمزه. فالإيمان بالملائكة ركن من أركان الإسلام، ایمانی به فرشتگان این رکن از ارکان اسلام است. فمن جحد الملائکه و قال لا یوجد ملائکه لاننا لا نراهم، کسی که انکار کنه فرشته ها را، بود که فرشته گفته که چیز نیست چون که ما نمیبینیم شو گفت هذا یکون کافرا ملحدا زندیقا والعیاذ بالله، چون این کس به همین گپش میگه کافر میشه، ملحد میشه، یعنی که از جاده اسلام میل کرده برامدگی به کفر رفتگی است، زندیق میشه. از زندیق الکافر باطنا مع التظاهر بالایمان میگه. زندیق چیز؟ هر کسی که ظاهرا خودش چی میگیره؟ نشون میده ایمان داره لیکن باطنا کافر، زندیق. الکافر باطنا مع التظاهر بالایمان والعیاذ بالله. الله تعالی میگه شیخ لانه لم يؤمن بالغیب، چرا کافر زندیق شد ملحد شد؟ و چون که او به غیب ایمان نآورد. وكذلك الذي يؤول الملائكه، یا همچنین اون آدمی که فرشته ها را تفسیر میده، مراد از فرشته ها گفته یک دیگه چیز میگوید. مثلا میگوید که فیقول میگوید که الملائکه انما هي معانی، یعنی این همچنین معنا هستند وليس اجسام، همچنین اینا جسمانی نیستند. و هي الحواجز، حواجز میگه چه؟ خاطره، خاطر تنده خدا چیز انسان تصور کنی که همین یک فکر تا یک چیز نیک بیاد دیگر در گرد گوشه همون فرشته های نیک بودیم. اگر فکری بد و بیاد در پیش از فرشتی گند بسته، همون خیلی خاطره التي تأتي على الانسان، خاطره که به خاطر انسان می آید. ان كانت حواجز خیر، اگر یعنی که خیال خوب بیاد دیگه فهیه ملائکه، من میگم چی؟ اینا فرشته هستند. و این کانت هوامش شر، اگر مبادا یک فکر خیال بد بیاد ما خطر میشیم، فهیه شیاطین و یا شیطان بود. یعنی فهذا قول الحادی، این سخنی ملحدی است والعیاذ بالله. ومع الاسف وفي تفسير المنار نقله محمد رشید رضا عن شیخه محمد عبده. این متاسفانه همین گپ خیالی بودنشه. مثلا گریم یک خیالی خوب باشه فرشته هستن و اگر خیالی بد بیاد اگر شیطان هستن، همین گپ میگه در تفسیر منار. این تفسیر مشهوره که او رو نقد کرده محمد رشید رضا از شیخ خود محمد عبده. این محمد رضا ابن محمد شمس الدین ابن محمد بهاءالدین بن مولا علی خلیفة القلمانی البغدادی الاصل الحسینی النسب صاحب مجلة المنار. اینا دارم گیر بکنم مصر اینجا گذاشت. و هذا کلام الفلاسفه، این کلام فلسفی ها و هو کلام الباطل، این گپی دروغ است. من اعتقده فهو کافر، کسی اعتقاد کند این کافر میشه. لكن نرجو ان نقله ولم يعتقد،
گرچند که از اما استادش محمد عبده نقلش کرده باشد که امیدوار هستیم که اعتقاد کردگی نباشد در کار، ولکن نقله من غیر تعقیب، ولی بدی ناخوبی در آن است که نقل کرده اقلا میگوید تعقیب نکرده در او خطر بودن این را. مراد از تعقیب یعنی لم یبین عیبه. استادم همین گپ گفتن، لیکن خطا کردن استادم همین ممکن نیست. اگر کسی اعتقاد کنه از جاده اسلام میبراید میگفت خوب میشد. و هذا کلام باطل و کفر، این کلامی باطل و کفر است. با فرشتگان نسأل الله العافیت و سلامه، از الله عافیت و تنجی مسئلت داریم گفته ایستاده است. بله. فالانسان لا يدخل بعقله و تفکیره او ينقل عن الفلاح صفت. انسان باید که به عقل و به تفکرش دخالت نکنه، داخل نشود. یعنی که عقل من نمیگه عقل به کاردار نشود، در عقل داخل، در فکرش داخل نشود، نباید که. یا که مثال گیرم نقل بکنه از فلسفه. انسان نباید که از کسانی فلسفه، اصحاب فلسفه یکون چیز نقل کنه. او ان الزنادقه یا از زندقها، کسانی که چی هم یا خودشون ظاهرا خودشون دعوای اسلام و اسلام حرمت میکنه، میگونه باطنا یا کفر نعوذ بالله. شیء من امور دین، خصوصا یک چیزی که از امور دین سر کار داره است. ما از کتاب گوستا یک چیز گرفتم خیلی گفته یا میگه بوری بوشه بوکیایا تلستوی ما خیلی گفته در دعوتش تلستو. آخه می تو قرآن خون پر پند و نصیحت، حدیثای پیامبر صلی الله علیه و آله مخب بخاری کتب سته تمام کرده که به تلستوی گذاشتی. و امور الغیبی خیلی امور غیبی چیز نگیرنده و انما یعتمد علی الكتاب و سنه. برعکس باید اعتماد کرد، یا که خود انسان باید اعتماد به کتاب الله و سنت پیغمبر کنه. هذا هو الواجب، واجب همین است. و یذکر فی تفسیر المنار، در تفسیر منار ذکر میکنن که انه منقول من کتاب احیاء علوم الدین، هوای کوچنده از کتاب احیاء علوم الدین غزالی الله اعلم. و کتاب احیاء علوم الدین للغزالی فيه توام و فيه بلایا. کتاب احیاء علوم که از آن غزاله در درون وی بوتی مصیبت و در درونش پر بلا هست. حالا گپای ما شنما اگر بی سوادا حالا چی گو انا با احیاء علوم ما رو تأکید کنه سر کرده، نه خانه اشان کرده. گفتم که برای خاطر خطاگی در درون احیاء علوم دین فهمیدن عقیدی و غیرون بدونش، اول تو خود فهم که اگر گویی که من صوفی هستم، من فیلسوف هستم، ما تو خفه نیستیم، تو کتاب تعریفی تو هست. ما اون وقت درد علم در ما پیدا میشه که وقتی که تو خودت رو در صف ما میگیری، ما اهل سنت و جماعتیم، تو هم میگی من اهل سنت و جماعت هستیم، ما از قرآن و حدیث گپ میزنیم، تو احیاء علوم گپ میزنیم. شیخ میگود که میشه خان بود هستیده در دنیا پر مصیبت و پر بلا. الحمدلله که یکمش نخوندیم، دیمش فهمیدیم که خوندن هم ممکنه بود است. و این کان فیه شیء من الخیر و الفواید، گرچند که در دنیا با اندک خیر و با فایده هم باشد، لکن فیه من المهلکات و السموم الشیء الکثیر. ولی در دنیا ببینه در برابر اون خیر و در برابر اون فایده هاش، در دنیا ببینه دیگر با از چیزهای هلاکت آور و اون زهر و زقوم بسیار و بسیار است. نیکیاش دیده زهرش بسیار است. و هو کتاب مختلف، یک کتاب ارلشه باطل به حق و حق باطل و آمیخته کرده. شره اکثر من خیره. نصیحتی ما میگم که یعنی که بدش دیده چه بدیهاش این بیشتر است از نیکیاش. فلا يليق بالمبتدئ او العامي ان يطالع فيه الا اذا كان عنده علم وتمييز بين الحق والباطل. یعنی لازم نیست برای نوخان و برای عامه مطالعه کند در این کتاب مگر وقتی که در نزد علم باشد و فرقیت باشد بین حق و باطل. همون وقتی که حق و باطل جدا کردن تا
اکو امروز ما همین کتاب از دست عالمای ما که مثلا گریم مشهور است ما عالم هستیم در دست اونا دیدی میبینیم که از منبرهای مسجد برآمد کرده است معلوم نیست که حالا بیا عالم هم نبودن سبحان الله. والملائكة ليسوا معان كما يقول چه خیلی که باید میگوید یعنی فرشته ها اینا معنوی نیستن بل الملائكة اجسام و اشکال يتشكلون باشکال اعطاهم الله القدرة عليها. برعکس فرشته ها دارای جسم و شکل می باشند که با شکل های گوناگون متشکل می شوند شکلدار می شوند. اعطاهم الله القدرة عليها الله به اونها قدرت داده علیها به همین چی به شکل ها داخل شدن. ولهذا كان جبريل عليه السلام برای خاطر همین است که جبريل علیه السلام گفت چیکار کرد کان یاتی می آمده بود الی نبی صلی الله علیه و سلم به سوی پیغمبر صلی الله علیه و سلم فی صورت رجل در صورت مرد. چی بود ها چی بود ها با من میگفت معذرت ببینم چی بود. ها انا ما میگوید که انا همون جبرئیل علیه السلام به نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می آمد فی صورت رجل در صورت مرد فاعطاهم الله القدرة على التشكل في اشکال من اجل مصلحة بنی آدم. الله سبحانه و تعالی به ایشان قدرتی تشکل شدن یعنی که در هر شکل در آمدن رو داده است به خاطر چی؟ به خاطر فایده های بنی آدم. لأن بني آدم لا يطيقون رؤية الملائكة على خلقتهم التي خلقهم الله عليها. چون که بنی آدم دیدن فرشته را طاقت ندارد که نگاه کند با آفرینش بیاره که الله تعالی به همون طرزی که اولی که آفریده شد. پیامبر اصلا دیدن و چه ترسیدن وإنما يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم في صورة رجل رفقا ببني آدم. بنازل پیامبر صلی الله علیه و سلم همچون مهربانی به بنی آدم ملایمی دلسوزی بنی آدم در صورت مرد شده بنازل پیامبر صلی الله علیه و سلم می آمدند. ولا يرون على صورتهم و حقیقتهم و یار دیده نمیشد در صورتی و در حقیقتی اصلیشان الا عند العذاب مگر و یار دیده میشد در وقت عذاب. قال تعالی الله تعالی فرمود یوم یرون الملائکه لا بشرا یومئذ للمجرمین. در اون روزی که فرشته ها رو میبینن دیگه ایمون خبر خوش نیست
برای جنایتکاران، برای کافرها. و عند الموت یعاینهم الانسان، در وقت مردن انسان و یا را میبیند عیانا چشمش. یرا ملائکه الموت، میبیند فرشته های موت را. لكن في الدنيا وعلى قيد الحياة لا يراهم، ولی در دنیا و در مادامی که در قید حیات است و یا را نمیبیند. لانه لا یطیق رؤیتهم، چون که وی طاقت دیدن و یا را ندارد. خلقهم الله من نور، الله سبحانه و تعالی ایشان از نور آفرید. و خلق الشیاطین من نار، شیطان ها را از آتش. کما فی القرآن، خیلی که در قرآن آمده است. و خلق آدم من تراب، و آدم از خاک آفرید. فالله علی كل شیء قدیر، الله به تمام چیز توان است. والكفار يعتقدون ان الملائکه بنات الله، کافرها اعتقاد آن دارند که فرشتگان دختران الله میگن. اعوذ بالله. قال تعالى وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا، فرشتگانی که ویها بندگان رحمان هستند ویها را اون کافرها مادینه قرار دادن، دختر قرار دادن. اشهدوا خلقهم، آیا در وقتی که من ویها را آفریدم شاهد بودن که من ویها را دختر آفریده باشم؟ ستکتب شهادتهم، شهادت ویها را نوشته می شود، نوشته می شود. اگر واقعا اشتراک کرده باشند نوشته می شود، دروغ گفته باشند هم نوشته می شود. و یسألون، و از ایشان پرسیده می شود. صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه وسلم تسلیما مزیدا.